خب خاطره بعدی رو کی میگه؟ آقای آذری. آقا نه آذری همه گفتن. بابا دیواری از من کوتاه‌تر شما پیدا نکردید. آقا به ما هم گفتیم مثلا. آقای نوذری من پایین آقای آذری چایشو خوردم میوهشو خودش. لطیفه‌ش هم باید بگی. حالا بهو خوب بابا چه لطیفه. بهو. میگن یه روز تو یک مجلس خواستگاری، البته این به درد جوانا بیشتر میخوره، تو یک مجلس خواستگاری که این روزا مشابه اون در این روزهای شاد زیاد اتفاق میفته، از کنم خدمتتون پدر عروس که بنده باشم رو میکنه به پدر داماد میگه جان علی میخوام پدر داماد باشه به قیافه. بله تو این مجلس خواستگاری پدر عروس که بنده باشم رو میکنه به پدر داماد میگه که ببینم آقای داماد ماشین شخصی دارن یا نه؟ بله ماشین شخصی داره، اونم چه آخرین مدل 0 کیلومترش هم داره. بله. آقای داماد خونه شخصی دارن یا خیر؟ یک خونه 3-4 متری داره، اونم تو شمال شهر. چه خونه استخرم داره. بابا میگم عجب دامادیه منیشه. خب معلومه خانواده عروس خانم خوشبالشون میشه. مرتضی حالا کجاشو دیدی؟ صبر کن بذار من بگم. بعد پدر عروس باز از پدر داماد میپرسه که ویلای شخصی چی؟ ویلا برای تابستون دارن آقای داماد یا نه؟ باور کن یه ویلایی تو شمال داره نزدیکای رامسر که خود رامسر هم بزرگتره. آقای داماد تحصیلاتشون در چه رشته ای؟ فوق تخصص در رشته کامپیوتر داره. وای عجب شرایط خوبی داره داماد. میگم باقیشو بگو. ببخشید داماد پول نقد چی داره جانم؟ تا حسابش همیشه 120 میلیونی هست. بله. عذر میخوام آقای داماد مغازه دارم؟ اختیار داری. 7-8 تا همینجور تو طرح نواب بدن پیش خرید کرده. حالا ببینم این عروس خانم شما چی داره؟ عروس ما؟ خب معلومه به زودی یک شوهر همه چی تمام. با انگشتی دست بزنید. لا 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 لا. هر کجا رفتم برای خواستگاری تا زدم هر دری رو با بیقراری. ای به من گفتن چرا خونه نداری، خونه نداری، خونه نداری، خونه نداری. یکی از بنده میخواد طلا و قالی، یکی هم از من میخواد ماشین عالی. آخه من چی کار کنم با جیب خالی، با جیب خالی، با جیب خالی، با جیب خالی. اگه از هم یاد نگیری هی به هم ایراد نگیری، خیلی راحت سر میگیره ازدواج آجا اینجا و اونجا. لا لای لا لای لا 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 لای لا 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 لای لا لا لای لای لا لا لای لا لا. روز و شب دائم شاد و خندانی، ساکن خاک پاک ایرانی، هر کجا سرگرد کار و